هر چیزی موضوعش عرفیه مگر خود شارع استثناء کرده باشه. اگه شارع مقدس همجور که امام حسن و امام حسین علیه السلام استثناء کرده بود همه اولاد دختر رو استثناء میکرد قبول بود. بله اما نکرده هم چیزی. و عرف در نسب از پدر میگیره، مثل که الان هم متعارفه، نه از مادر. و خمس گفته شده به هاشمی، یعنی هاشمی که از راه پدر هاشمی باشه، یعنی علل قاعده است. اینه جاهای دیگه همینجوره، همه جا به عرف مراجعه میشه، اینم یکیش. وقت دلیل خاص هم فقط خاصه به امام حسن و امام حسین علیهم السلام و بقیه ائمه علیهم السلام.